سلام و درود بر شما. حسین رحیمی هستم، معامله‌گر بازارهای مالی با شما هستیم با ادامه دوره جامعه بازار کریپتوکارنسی. در این قسمت قراره که در مورد با سایکولوژی و روانشناسی صحبت بکنیم و تا جایی که بلد هستم در حد توانم در مورد با این قسمت باتون صحبت بکنم. توی کل دوره‌ای که مربوط به بازار کریپتوکارنسی هست فکر میکنم حدوداً 25 قسمت رو تقدیم حضورتون بکنیم که توی این 22 قسمت اگر بخوام بگم دو تا از مهمترین قسمت هایی که توی این دوره وجود داره کدوم هستن، مطمئناً قسمت پوزیشن سایز و مدیریت سرمایه رو حتما خدمتتون میگم و قسمت بعدیش هم قسمت روانشناسی هستش. نکته که وجود داره، اوایل که بازار مالی رو شروع کرده بودم و خب دوره های متعددی میرفتم و خب همیشه گفتم که اکثر اساتیدی که پیششون آموزش دیدم خارجی بودن، حالا به جز یه دونه استاد که ایرانی بودن و همچنان سبکشون رو قبول دارم و به شدت کاربلد هستن. توی دوره هایی که شرکت می کردم اوایل خیلی در مورد با سایکولوژی صحبت می شد و در موردش می گفتن و حقیقت امر فکر می کردم که متوجه شدم که سایکولوژی و روانشناسی چقدر اهمیت داره توی معاملات. فکر می کردم رفته رفته وقتی که به سمت جلو رفتم متوجه می شدم که اینجا که هیجانی هستم این قسمت سایکولوژیمه، پس من الان پلن معاملاتیم رو دارم و از نظر روانشناسی یک مقدار باید روی خودم کار بکنم. خیلی گذشت و خیلی نمه روی خودم کار کردم، سبک زندگی و سبک روزمرگی خودم رو تغییر دادم و دیسیپلین خودم رو تغییر دادم و متوجه شدم تغییرات رو بعد از شاید 3 سال 4 سال که سایکولوژی و روانشناسی چقدر میتونه تأثیر بذاره روی موضوع روانشناسی شما. یک نکته‌ای که وجود داره، خیلی دلی و صادقانه میخوام این قسمت رو رکورد بکنم. من اگر یک پلن معاملاتی موفق رو که خب داره سود میده بدم به یک فرد دیگه‌ای، بدون شک فرد دیگه و فرد دوم نمیتواند از اون پلن سود بگیرد. خیلی روشن. چرا نمیتونه؟ به خاطر بحث روانشناسی و سایکولوژیشه. خب خیلی مبحث مهمیه. باز هم میگم من اوایل که خب شروع کرده بودم این قسمت رو خیلی خیلی نادیده میگرفتم و فکر میکردم تمام اساتید و خیلی خب همایش ها و خیلی وبینارها رو شرکت میکردم که در مورد این موضوع بود، ولی فکر میکردم که خب چون که این موضوعی که میشه در موردش بیشتر صحبت کرد، میشه در موردش خاطره تعریف کرد، برای اون کسی که حالا مدرس هست یا پشت تریبون هست جذابیت داره و داره توی این موضوع بیشتر زمان میذاره. ولی واقعا با تمام وجودم متوجه شدم که همونجور که بهتون مثال زدم، زمانی که پلن معاملاتی موفق، یا اصلا بذارید بهتر بهتون بگم اکسپرت موفق، من الان اکسپرت هایی رو دارم که اینا میان سود میدن، اگر همین اکسپرت ها رو بدیم به یک فرد دیگه‌ای نمیتواند ازش سود بگیرد. این رو من با تمام وجود حس کردم. دلیلش چیه؟ سعی میکنم دلیلش رو دونه دونه بهتون بگم و در موردش صحبت بکنم که نه چارچوب خاصی دارم و خیلی دلی میخوام این ویدیو رو رکورد بکنم، ولی در دوره پیش رفته چارچوبش رو ساختم و در موردش مفصل و با دیتیل صحبت بکنم. نکته که وجود داره، اجازه بدید از اینجا شروع بکنم که الان بعد از حالا تجربه کمی که توی بازارهای مالی داشتم متوجه شدم فردی که تریدر هست باید
از خودش و درون خودش شروع بکنه معامله گری رو و وقتی که شروع کنه به رشد درونی مطمئناً توی معاملاتش رو هم میتونه رشد بکنه. یکی از دلایلی که من حقیقتاً عاشق این رشته شدم و خیلی دوستش دارم به قدری که هر روز بدون خستگی روزانه کم 700-800 پای کار هستم و حداقل میدونم که 4 سال هیستوری تحلیل ها و فعالیتم توی بازارهای مالی هستش بدون هیچ تعطیلی و دلیلش اینه که حقیقتاً از نظر فردی این شغل با شما ارتباط مستقیم داره. نوع پوشش شما، نوع تغذیه شما، نوع فیلم هایی که میبینید، نوع فعالیت هایی که انجام میدید، تک تک مواردی که توی روزمره دارید انجام میدید در ترید شما میتونه مؤثر باشه. براتون یک مقدار باز میکنم تا متوجه بشید و یه سری راهکارها رو هم خدمتتون میگم که به چه سمتی میتونید برید که این روند بخواد بهبود پیدا بکنه. ببینید اگر بخوایم این قضیه رو شاید الان براتون یک ذهنیتی ایجاد بشه، یعنی که چی مثلا نوع پوشش ما توی ترید میتونه تاثیر بذاره. ببینید یک تعمیرکار ماشین، حالا به طور مثال، اگر حالش خوب باشه خیلی بولورینگ شما رو، بولورینگ چرخ شما رو عوض میکنه. اگر حالش بد باشه، یعنی از نظر روانشناسی توی خونه با همسر خودش بحث کرده باشه، باز هم بولورینگ شما رو عوض میکنه. یعنی زیاد روی کار خودش تأثیر مستقیم نمیذاره، چه بسا به خاطر عصبانیتش کار رو زودتر هم انجام بده. یا میتونیم برای شغل‌های دیگه هم این موضوع رو به کار ببریم. من خودم قبل از این که توی این بازار بیام خب مهندس ناظر بودم و عمران خوندم. ببینید شما اگر حالا یک مهندس ناظر ساختمون رو در نظر بگیرید، اگر حالش خوب باشه همون نظارت رو انجام میده. حالا اگر بخواد چه میدونم اسلمپ بتون رو اندازه گیری بکنه، خب اسلمپ مثلا 7 دیگه، حالا حالش هم بد باشه این اسلمپ 7 گزارشش هم همین رو رد میکنه و اونقدری باز تاثیر نمیذاره. و الی آخر میتونم خیلی مثالای دیگه بهتون بزنم. البته که حالا توی آشپزی شاید تاثیر بذاره روان شما روی دستپخت شما که اونم میتونه مقدار کمی تاثیر گذار باشه. ولی شما در ترید اتفاقی که میفته، اگر که یه چیز خیلی کوچیک بهتون بگم، اگر که اینترنتتون ضعیف باشه، یه بار قطع اتصال، 2 بار، 3 بار، 5 بار و اعصابتون خورد میشه و اگر نتونید کنترل بکنید باعث میشه کل معاملتون بره روی هوا. چرا؟ چون مثلا معامله شما 0.5% فاصله گرفت از نقطه ورودتون، یعنی اومد نقطه ورودتون رو دید، شما به خاطر اینترنت نتونستید ورود بکنید و 0.5% فاصله گرفت. حالا برای اینکه انتقام بگیرید میایید تصمیم عجولانه میگیرید. یا به خاطر گرما میتونید توی فضای و لوکیشنی که دارید ترید میکنید، اگر هوا گرم باشه، مرطوب باشه و شما احساس راحتی نداشته باشید، باز همین اتفاق میتونه براتون بیفته. خیلی مثالا میتونم براتون بزنم که تأثیر میذاره روی نتیجه و ریزالت کارتون. ببینید بذارید یه ذره موضوع رو جدی بکنیم و در مورد با مسائل خیلی پیشرفته تر صحبت بکنیم. در معامله گری و روانشناسی معامله گری شما باید کنترل خیلی زیادی روی خودتون داشته باشید، به قدری که ببینید توی جامعه ما که حالا توی ایران باشیم یا هر کشور دیگه، یک کارمند کلی زحمت میکشه، کلی صبح سر یک تایمی میره، شب سر یک تایمی بر میگرده، روزهای هفته رو میره، مدیریت بالا سرش هست، نظارت بالا سرش هست و در آخر ماه میاد حالا یک حقوق به طور مثلا 20 میلیونی دریافت میکنه، در حالی که یک معامله‌گر شاید توی یک معامله این مبلغ رو دریافت بکنه. قسمت سایکولوژی اینجا میاد به کارتون
که بایستی هندل بکنید، بایستی ظرفیت این رو داشته باشید که بتونید مدیریت بکنید که این ماتریکس هایی که از کودکی در کنار ما بودن که همیشه تو گوشمون خوندن که پول از دهن شیر در میاد، پول نمیدونم نابرده رنج گنج میسر نمیشه. البته که میتونه این جمله درستی باشه و الی آخر همیشه گفتم باید عرق بریزی تا پول در بیاری، ولی شما میتونی پشت سیستم بشینی عرق نریزی و پول در بیاری. و این باگ و این ماتریکس میتونه به شما این حس رو بده که این پول برای شما نیست. از نظر روانشناسی اگر خودتون رو قوی نکنید نمیرسید. چرا بهتون میگم که اکسپرت سودده رو من بدم به یک فرد دیگه مطمئنا نمیتونه سود بکنه؟ من این رو امتحان هم کردم. حالا دوست ندارم عدد و رقم بگم، ولی یک رباتی بود که در هفته فکر میکنم یه چیزی حدود 30% سود میداد، 30% کل سرمایه. و من این ربات رو داشتم و یک فرد دیگه. فرد دوم بعد از حالا 6 ماه با هم یه تماسی گرفتیم و حال احوال کردم، گفتم چه خبر از اکسپرت؟ گفتش هیچی، گذاشتمش کنار، به درد نمیخوره و فقط سرمایه رو داره کال میکنه. و در حالی که من حالا بهش ایشون نگفتم، من همین الانم که دارم این ویدیو رو رکورد میکنم دارم از اون اکسپرت استفاده میکنم، ولی خب خیلی تغییرش دادم. ببینید دیدگاه با دیدگاه فرق میکنه. بحث روانشناسی بحث خیلی پیچیده‌ایه. یک نکته که وجود داره انقدر گسترده و انقدر بزرگ است حجم مطالب، من نمیدونم از کجا شروع بکنم بهتون بگم. ولی بعد از اینکه وارد بازار مالی شدم، بعد از اینکه حالا لیسانس رو گرفتم و از دانشگاه فاصله گرفتم، به مجبور و به اجبار به خاطر شغلم که ترید بود، بعد از حالا اینکه یک بازه زمانی هم توی رشته خودم کار میکردم و وقتی که اومدم توی ترید به ناچار و به اجبار شروع کردم یه سری دوره ها رو دیدن، شروع کردم یه سری کتاب ها رو خوندن، شروع کردم یه سری پادکست ها رو گوش دادن و دونه دونه تیک ها و چراغ های ذهنم روشن شد. یعنی تیک هایی که توی ذهنم باید خورده میشد خورد و خیلی تونستم رشد بکنم و خدا رو بابتش خیلی شاکرم که خدا رو شکر خیلی میتونم هیجانات خودم رو کنترل بکنم. البته داشتن هیجان به منزله بد بودن یا خوب بودن به هیچ عنوان نیست. خدا رو شکر تونستم یک سبک و یک عرضم به حضورتون که کتاب خوب روانشناسی رو 2 بار تموم بکنم که به من خیلی کمک کرد، که جزو سورس ها و کورس های مهمی هستش که خود بچه های روانشناسی دارن میگذراننش و چندین دوره‌ای که گذراندم کم کم یاد گرفتم از نظر شخصیتی. حالا این مواردی که دارم بهتون میگم به ذهنم میرسه، اگر سود کردم ریاکشنی نشون ندم، خب سود کردم که کردم. حالا من مثلا امروز چه میدونم $200 سود کردم، خب کردم دیگه. قرار نیستش که توی شیپور بخوام داد بزنم. و اینکه شما اگر به محض اینکه $100 سود بکنید یا $2000 سود بکنید، معمولا اینجوریه که طرف میاد میره به برادرش میگه، به اقوامش میگه، به دوستش میگه، زنگ میزنه الو سلام فلانی من امروز توی ترید های خودم مثلا $1000 سود کردم، بیا به تو هم یاد بدم، یا اصلا نه بیا به تو یاد بدم، تو هم برو یاد بگیر. ببینید اینها صحبت هایی بود که من توی حالا تک تک دوره ها که شرکت کردم، دوره‌های روانشناسی، وقتی که گفته میشد من دونه دونه بهشون رسیدم. این که شما خوشبختی خودتون رو توی سوشال مدیا و توی نمیدونم اطرافیانتون داد نزنید، دلیلش چی میتونه باشه؟ بذارید در مورد با ترید صحبت بکنم. من خودم تا دلتون بخواد ضربشو خوردم. ببینید من اصلا یه اکسپرتی دارم، سودده هم هست. خب همین اطراف من، همکار من میاد این ویدیو رو میبینه
میگه که خب تو توی ویدیو گفتی یه اکسپرت دارم که مثلا هفته اینقدر درصد میده. این توقع ایجاد میکنه. البته که من خیلی راحت هاشا میکنم و دیوار هاشا هم بلنده، به خاطر اینکه مسئولیت و اون بار رو از رو دوش خودم بردارم. من نیازی ندارم که یا وظیفه‌ای ندارم که کسی دیگر رو هم خوشحال بکنم هم پولدار بکنم. به من هیچ ربطی نداره که حالا فرد دیگه‌ای میخواد یک فعالیتی رو انجام بده. حالا اگر که چه میدونم کمکی بتونم انجام بدم وقتی که وقتم آزاد باشه حتما این کار انجام میدم، ولی وظیفه‌ای ندارم در مورد با رشد فردی کسای دیگه. ببینید من بارها این کار کردم، سرمایه قبول کردم از اطرافیان، خیلی کم، یکی دو بار، اونم خیلی نزدیک با اصرار. و حالا چیزای دیگه هم که نمیتونم بگم. حالا شما فکر بکنید که اکانت کپی ترید و نمیدونم همه اینا توی این کاتگوری قرار میگیرن. حالا چه اتفاقی میفته؟ ببینید به محض اینکه حالا یک روز معامله نکنید، من اینا رو چشیدم دیگه، تماس میگیرن، سلام چطوری، خوبی، حالت خوبه، امروز ترید نکردی، خسته ای یا نمیدونم دیروز 200 تا زدی امروز دیگه کار نمی کنی. ببینید این صحبت ها و این انرژی منفی روی ترید شما تأثیر میذاره و تلفن قطع میشه. شما 4 ساعت از تماستون گذشته هنوز دارید به حرفای اون طرف دارید فکر میکنید که چشمش به چارت بنده، منتظره ببینید که شما کی معامله رو باز میکنید. کم کم فهمیدم، کم کم یاد گرفتم تو جمع‌های فامیلی، تو جمع‌های دوست آشنام قرار نیست که همه بدونن من معامله گرم، قرار نیستش که صحبت از ترید بشه. الان به جایی رسیده که اتفاقا کسی میخواد در مورد با ترید صحبت بکنه، میگم بچه از فضای کار بیاید کنار، بیاید بیرون، یه مقدار در مورد با مسائل قشنگتری صحبت بکنید، در مورد با تجربیاتمون بیاید صحبت بکنید، در مورد با اینکه الان دارید چی کار میکنید که حالتون بهتره، در مورد با اینجور مسائل صحبت بکنید. توپو بندازید تو زمین اونا. قرار نیستش که بزرگای جمع شما رو بندازن وسط، شما شروع بکنید حالا آره من الان دارم مثلا از این کپی ترید استفاده میکنم، از این کانال سیگنال استفاده میکنم، این دوتا بازارم دارم. اصلا نیازی نیست توضیح بدید. اگر موفق بشید توی کارتون، توی تریدتون، توقع ازتون ایجاد میشه. اگر موفق نشید، دفعه بعدی شما روتون نمیشه توی اون جمع حاضر بشید. و به محض اینکه برید توی اون جمع، اولین سوالی که از شما میپرسن چیه؟ چی شد؟ بازار چطوره؟ نمیدونم این هفته چی کار کردی؟ این ماه چی کار کردی؟ من الان در کنارم انقدر خدا رو شکر دانشجویی دارم که اکانت پراپ دارن یا خودم اکانت پراپ دارم، ولی نه به هیچ عنوان ازشون میپرسم که الان اکانت در چه حاله، اصلا به من ربطی نداره. خب و میدونم هم که پرسیدن این موضوع چه سود کرده باشه چه ضرر کرده باشه در هر دو صورت اشتباهه ها. نه به هیچ بنی بشری تا الان و تا امروز گفتم که اکانتم چقدره، چه اکانت رایی رو دارم و الی آخر. در موردش با دانشجوی خودم صحبت میکنم، اونم به خاطر اینکه از تجربیاتم استفاده بکنم. ولی باز هم قرار نیستش که از مبلغ، مقدار، نحوه کارم، سبک تریدم و اکسپرتم یا 1000 تا چیز دیگه‌ای با خبر باشن. ببینید پس اینها میتونه از نظر اینکه شما دارید کار میکنید روتون تاثیر بذاره. بریم یه ذره صفحه رو عوض بکنیم و ادامه صحبت رو من روی صفحات دیگه انجام بدم. خب برای شروع و استارت اولین کار خیلی کوچیکی که میتونید بکنید، برید توی یکی از سایت هایی که خب رایگان هم هستن و میتونید اینجا تیپ شخصیتیتون رو دریافت بکنید که تیپ شخصیتیتون چی هستش. نمیگم قوقا میکنه، نمیدونم به محض اینکه این تست رو بدید دیگه معاملاتتون 60% تغییر میکنه، نه از این خبرها نیست. ببینید یک سیری هست، یک مسیری هست، مسیر سختی هم هست، طولانی و
زمانبری هست که شما باید مرحله به مرحله برید جلو. یک نکته‌ای که وجود داره، من الان دارم خب باز هم توی جامعه خودمون میبینم که هر کسی حالا شروع کرده به یک فعالیتی رو انجام دادن و احساس میکنه دیگه تموم شد. بعد از اینکه این کار رو انجام داد دیگه الان یه آدم دیگه است، که حالا مثلا یک فردی میبینی شروع میکنه به فنگ شویی کردن، خب، و میگه من چون دیگه الان 2 ترم دارم فنگ شویی میکنم دیگه الان من اوکی هم. نه، من تقریبا خیلی رشته ها رو توی روانشناسی امتحان کردم و آخرش هم به متد خودم رسیدم که در موردش سعی میکنم صحبت بکنم. ببینید یه مسیریه، هیچ کس قرار نیست کمک صدتون باشه و هیچ نسخه تکمیلی هم وجود نداره. شما باید خودت به خودت کمک بکنی. به هیچ عنوان هیچ فردی موفق نمیشه مگر اینکه خودش بخواد. شما خودتون باید بخواید، خودتون باید شروع بکنید به آموزش در کنار ترید. حتی اگر به سود هم رسیدید، یک چیزی که هیچ موقع نباید فراموش بشه مطالعه است. ببینید شما باید روحیه مطالعه‌گری خودتون رو ببرید بالا، چون توی این بازار خیلی بهش نیاز دارید. باید کتاب بخونید، باید فیلم خوب ببینید و الی آخر. توی این سایت شما خیلی راحت میتونید لاگین بکنید و رایگان یک تستی از شما میگیره و تست فکر میکنم نیم ساعت طول بکشه که تست MBTI رو بدید. حالا تست های دیگه هم اگر دوست داشتید میتونید بدید. تست MBTI. تست MBTI خیلی تست معروفیه و اگر بزنید در موردش توی اینترنت میتونید کلی مطالعه بکنید و این تست رو سایت های دیگه هم داره که میتونید این تست رو بدید. نیازی نیستش به روانشناس و مشاوره مراجعه بکنید، خودتون میتونید ریزالتش بکنید و نتیجه گیری بکنید و برای ترید خیلی مهم هستش. خب به طور کلی تیپ های شخصیتی وجود داره توی حالا این قضیه که من سعی میکنم تیپ های شخصیتی رو در موردش دونه دونه صحبت بکنم. یک نکته ای هم که وجود داره توی تست MBTI، وقتی که این تست رو بهتون میدید درصد این شاخص ها و درصد حالا برونگرایی و المانهای دیگه که در ادامه بهتون میگم بهتون داده میشه، ولی اصلا مهم نیستش که این درصد چقدر زیاده چقدر کمه. فقط مهمه که شما بتونید اینها رو قبول بکنید و کنترل بکنید. خب توی تست MBTI یک ریتی هست و یک شاخصه هست به نام برونگرایی. خب از سوالاتی که از شما توی این تست گرفته میشه و میپرسن متوجه میشن که درصد برونگرایی شما چقدر هستش. ببینید برونگرایی توی ترید حالا چجوری عمل میکنه. همین که بهتون گفتم وقتی که سود میکنید میدوید یا اون فرد میدوه میره زنگ میزنه به دوستش، به کسی که حالا براش خیلی اهمیت داره و سری میگه ببین من یه استراتژی پیدا کردم، من یه ربات پیدا کردم، من یه کانال پیدا کردم، من یه چه میدونم متد پیدا کردم، این خیلی خفنه. خب وقتی که اینجوری هستید، اگر این اتفاق داره براتون میفته و نمیتونید کنترل بکنید، یعنی مقدار برونگرایی شما زیاده. این کجا میتونه شما رو اذیت بکنه؟ این کجا میتونه باعث ضرر شما بشه؟ ببینید وقتی که میاید و در مورد یک موضوع خصوصی که بیزینس شما هست توی جمع صحبت میکنید، این تبعات بدی براتون داره. ببینید حالا چون ترید یک کاریه که ما پای سیستم توی خونه شاید انجامش بدیم، آفیس خاصی نداره، فرد خاصی بالا سرمون نیست، قرار نیستش که بیزینس نباشه. اینم بیزینسه. حالا یک فردی مغازه داره توی مغازه خودش کسب درآمد میکنه، منم تریدرم دارم توی حالا هم آفیس هم توی اتاق کارم کار میکنم. قرار نیست بیام جزئیات شغلم رو به کسی بگم، مگر این هستش که حالا توی اقوامتون کسی که شغلش چیز دیگه‌ایه میاد صورت حساب ماهانش رو بهتون میده. اصلا شما اگر بخواید فلانی امروز این ماه چند تا قطعه مثلا تولید کردی یا سود چقدر بوده، چقدر مالیات دادی، اینا سوالات کاملا شخصیه و به هیچ عنوان نباید نه خودتون
بروز بدید، نه اجازه بدید از کسی این سوالات رو بپرسید. کسایی که تیپ شخصیت برونگرایی دارن معمولا خیلی راحت این سوالات رو جواب میدن یا اصلا خودشون شروع میکنن به صحبت کردن در مورد با این موضوعات که من این ماه مثلا 7% سود کردم، ماه پیش خیلی اوضاع بهتر بود، اینقدر درصد سود کردم، 2 ماینرم دارم. یعنی دارید همه چی میریزید وسط دایره. این باعث میشه که فلانی 2 روز دیگه بهتون زنگ بزنه یا ازتون پول قرض بگیره یا بهتون سرمایه بده که باهاش ترید بکنید. میگه تو که داری 7% میگیری، خب چی میشه؟ منم مثلا فامیلتم، منم دوستتم، بیا این پولو بگیر و برای منم ترید بکن. بعد شما میگید مسئولیت داره، بعد اونم میگه چی؟ مسئولیتش پای من. ببینید من این مسیر رو رفتم. امروز من رحیمی از هیچ فردی سرمایه قبول نمی کنم. چرا؟ چون اولم که اگر سرمایه بخوام پراپ هست، خدا بده برکت، هر مقدار که بخوام میتونم سرمایه بگیرم. سرمایه گذاره خارجی هم هستن که شرکت هستن، چه کاریه که حالا من بیام با منت و با 1000 تا داستان بیام مثلا فلانی میخواد 300 میلیون به من بده، بعد کل فامیلم پر بکنه که من مثلا 300 میلیون بهش دادم، میخوام نده. پس این قسمت برونگرایی میتونه اینجا شما رو توی ترید اذیتتون بکنه. من اینجا براتون این سری نوت ها هم نوشتم. شخصیت ترید های خود را به نمایش میگذارد یا در جمع ها مطرح میکند یا به صورت گزارش به دوستان خود میگوید که این دسته به دنبال گرفتن تایید از دیگران هستند. بعد عزیزان، تیپ شخصیت برونگرا نه تنها میاد تعریف میکنه بلکه دنبال تاییدم هست. ببین من الان این کارو کردم، الان درسته؟ ببینید یه چیزی وجود داره، این که من الان تو لولی که هستم حقیقتا میگم این ویدیو رو حالا اصلا بحث غرور نیست، ولی بحث حالا میتونه یه مقدار اعتماد به نفس باشه، یه مقدارم حالا مهارت باشه. ببینید الان من به هیچ عنوان از کسی در مورد با پلن معاملاتیم نظر نمیپرسم. دلیلش خیلی روشنه، چون بالای 90% کسایی که اطرافم هستم بدون تعارف سوادی ندارن که بخوان نظر بدن. پس چرا من باید نظر بپرسم در مورد با چیزی که بقیه تخصص ندارن؟ یا اصلا شما فرض بکنید که تخصص هم داره، من میام به جور دیگه ای حالا تاییدیه نمیگیرم، مشاوره میگیرم. بهتر که در گروه ها و جمع های مناسب در خصوص معامله‌گری صحبت بشه. انتظار داشتن دیگران میتواند معامله‌گر را تحت فشار بذارد. تحت فشار بودنم که بهتون گفتم دیگه به چه صورت هست. و یه نکته دیگه هم وجود داره، پیشنهاد منه به دنبال جمع ها و دوستایی که معامله‌گر هم هستن هم این قضیه صدق میکنه، جلوی اونا هم قرار نیست صحبت بکنید. این افراد در معاملات خود عجول و هیجانی هستن که توی معاملاتشون صبر نمیکنن. ببین دقیقا همین اتفاق میفته دیگه. برونگران عجله میکنن، حالا نقطه ورودشون مثلا 2% پایین تره، میگن نه اومدیم و نرسید، همینجا مارکتش بکنیم. یا تارگتشون مثلا هنوز مونده که تارگت رو بازار ببینه، معامله رو میبندن و این ضربه میزنه و شما باید کنترلش بکنید. و این کنترل کردن با یک قرص، با یک کتاب، با یک پادکست حل نمیشه. و این ماتریکس همیشه تو وجود ما بوده از بچگی، حالا به اشتباه یا درست، و باید نم نم کنترلش بکنید تا بتونید به لولی برسید که کاملا روی خودتون تسلط داشته باشید که این اتفاق خدای نکرده نیفته. در نرخ بعدی و ریت بعدی که نقطه مقابل برونگرایی هست، درونگرایی هست. باز هم تکرار میکنم، نه اینکه مثلا شما درونگرا باشید خیلی چیز خفنیه بگید آخ جون من درونگرام، نه اینکه برونگرا باشید خفنه. تیپ شخصیتیه و فقط باید بشناسیدش و فقط باید بتونید کنترلش بکنید. کسایی که درونگرا هستن به چه فرم هست؟ ببینید اینا دیگه از اون ور بوم افتادن دیگه، کم حرف میزنن، منفعلن و معمولا هیچ پیشرفتی توی پلناشون ندارن. ببینید اینجور افراد معمولا وقتی که یک استراتژی دارن، پلن معاملاتیشون،
و چون در موردش با فرد متخصص صحبت نمی کنن و اینو نگه می‌دارن پیش خودشون و اگر یه ایرادی داشته باشه هیچ وقت این ایراد رو نمیفهمن و با اون ایراد و با اون باگ سالهای سال میتونن ادامه بدن و اینجور افراد چون درونگرا هستن در کنارش خب صبور هم هستن. این صبور بودن زیاد میتونه خوب هم نباشه و البته که یه سری نقاط قوت هم دارن ها. یعنی بذارید حالا تا رد نشدیم در مورد با برونگراها و نقطه‌های ارزم به حضورتون که قوتشون هم بگیم. ببین نقطه‌های قوت کسایی که برونگرا هستن اینه که روابط اجتماعی و روابط خیلی خوبی رو میتونن برقرار بکنن، خیلی راحت میتونن با آدم‌ها ارتباط بگیرن و این ارتباط میتونه توی فعالیت‌های اجتماعی خیلی خوب باشه، در حالی که درونگراها توی این قضیه خیلی مشکل دارن. و اینجا خدمتتون نوشتم که رفتارهای این تیپ شمرده و متمرکز است که در ترید میتونن روی یک بازار ترید بکنن. خب اینا مثلا این کسایی که درونگرا هستن دوست دارن فقط توی بازار متمرکز باشن و سراغ بازار دیگه‌ای نرن. محتاط و کم ریسک هستن و در ترید هم خوبه هم بد اینجا نوشتم. و این تیپ بیشتر به تنهایی کار میکنن و اهل کار تیمی نیستش. البته که ترید اونقدر بچه کار تیمی نیست. من الان که بازارم این ویدیو رو رکورد میکنم یه تیم خیلی خوب از دانشجوام ساختم. اینا همیشه دوست داشتم اتفاق بیفته، الان دارمش و خیلی وقت داریم ما هم کار میکنیم، موفقم هست. و یک تیم خیلی حرفه‌ای هم که سالهای سال دارم در کنارشون کار میکنم و باعث افتخاره. خب مجموعه ما هستن، یعنی همزمان دارم 2 تیم هستم و تجربهش رو دارم. قبلا هم بوده این تجربه، قبلا هم تو تیم‌های ترید دیگه هم بودم. ولی دلی بخوام بهتون بگم از نظر این که بخواید رشد بکنید، از نظر مهارت میتونه کمکتون بکنه به یک شرطش هم اینه که افرادی که توی اون تیم هستن از شما بالاتر باشند. اگر شما برید در کنار 5 تا عقاب شیشمی شمایی، وقتی برید در کنار 5 تا کلاغ مطمئن باشید شیشمین کلاغ شمایید. پس همیشه تیم هم خوب نمیتونه باشه. تیم اگه قوی باشه شما رو میکشه بالا، ولی تیم اگر ضعیف باشه مطمئن باشید اون چیزی هم که بلدید رو نزول میکنه. عین میانگین گرفتنه. ببینید شما اگر عدد 100 باشید توی ترید، وارد یک تیمی بشید یا اصلا وارد یک رابطه‌ای بشید که فرد مقابلتون 80 باشه، بعد از یک مدتی اون فرد مقابل شما میشه 90، شما هم میشید 90 و به اینرسی میرسید. حالا چه اتفاقی افتاده؟ شما 100 بودید شدید 90، اون 80 بوده شده 90. شما 10% کاهش داشتید، اون طرف مقابل 10% افزایش داشته. این موضوع و این مثال توی روابط بین حالا زوجها میتونه اتفاق بیفته، بین جنسیت های مرد با مرد و خانم با خانم هم میتونه اتفاق بیفته. حالا اگر چه خانم هستید چه آقا، شما اگر برید یک دوستی انتخاب بکنید که هم جنس خودتون باشه و این فرد اگر از نظر آکادمیک، از نظر سطح اجتماعی خیلی آدم تاپی باشه، اگر شما با این فرد رفاقت بکنید برنده بازی شمایید. بازنده میتونه اون باشه بدون تعارف بهتون بگم. و در مقابل شما فکر بکنید که اگر برید با یک فردی که چه میدونم حالا مشروب خوره یا 1000 تا چیز بد دیگه ای داره، بالاخره شما رو میکشونه و اگر شما مثلا اهل این برنامه ها نباشید شما میتونید متضرر بشید. پس توی انتخاب اطرافیانتون خیلی دقت بکنید، ببینید چقدر سیستم عجیب غریبیه. واقعا یک دوست، یک تماس، یک المان میتونه توی ترید شما تأثیر مستقیم بذاره.
کسایی که درونگرا هستن میتونن یک مقدار گاردشون رو بیارن پایین تر، چون معمولا اینا خیلی گارد دارن، یه مقدار باید راحت تر زندگی بکنن، یه مقدار راحت تر پیش برن. البته که میتونن محافظه کارانه این کار رو انجام بدن برای اینکه بیزینس خودشون رو، برای اینکه بتونن پلن خودشون رو، معاملات خودشون رو رشد بدن، نیاز هستش که ارتباط بگیرن با کسای متخصص تر که بتونن رشد بکنن. تیپ شخصیت بعدی شهودی هستش که افرادی که شهودی هستن حتما باید دیتا ببینن، حتما باید با ریاضیات کار بکنن. در این تیپ افراد به دنبال دلیل هستن و خیلی منطقشون بالاست. این دسته برای ترید مناسب تر هستن. کاملا قبول دارم که اگر هر چقدر میزان منطقی شما بره بالا میتونید توی ترید احتمالا بهتر کار بکنید. الگوها را بهتر میبینن و بیشتر ایده پرداز و خلاق هستن و خلاقیت دارن. این افراد میتوانند در تحلیل فاندامنتال موفق تر باشند با دیدگاه کلی و گرفتن دید. خیلی مهمه که بدونید شهودی هستید یا نه. این افراد بیشتر دنبال کارهای مختلف هستن و نمیتوانند کارمند باشند. این دسته نیاز زیادی به ژورنال معاملاتی دارن. دقیقاً شاید بهتون بگم اوایل که کار میکردم توی ترید این قسمتم خیلی ضعیف بود. الان 3 تا ژورنال دارم فقط. این رو بدون تعارف میگم، یک دفتر ژورنال دارم که خب خیلی هم شیک هست و از طرف یک بروکری کادو گرفتم. توی اون معاملات هم رو می نویسم. یک کانال تلگرامی هم دارم که عکس های معاملات هم رو ژورنال می کنم توی اون، که بعدا میرم سراغش و به صورت هفتگی و ماهانه بررسیش می کنم. و ژورنال سومم هم استیتمنتی هستش که پرینت می گیرم. و از نظر شهودی بودن و منطق بودن همش دارم خودم ارتقا میدم که این اتفاق بیفته، هم به خاطر بحث ترید خودم و هم به خاطر زندگی شخصیم. و اگه بتونید این قضیه رو توی خودتون ارزم به حضورتون رشد بدید موفق میشید. ببینید من از طرف یکی از دوستانم با یک کتابی آشنا شدم که فکر میکنم یکی از فوق‌العاده ترین کتاب هاییه که شما میتونید بخونید و داشته باشید. پیشنهاد میکنم این کتاب رو یک بار نخونید و چندین بار تو طول زندگیتون بخونید و مطمئنم که با خوندن این کتاب نه تنها چیزی رو از دست نمیدید، بلکه مطمئن باشید که خیلی تفاوت توی زندگی شما، توی روابط شما، که حالا روابط میتونه روابط مادر فرزندی، پدر فرزندی، همکاری، روابط دوستانتون، روابط شغلی و هر رابطه‌ای که فکرشو میکنید حتی توی کارتون تأثیر خودش رو بذاره. در مورد با کتاب تئوری انتخاب اثر دکتر ویلیام گلاسر باید خدمتتون بگم که من بعد از اینکه این کتاب رو خوندم واقعا تمام کتابای روانشناسی که قبلش خونده بودم برای من هیچ شد، چون که از این کتاب چیزی رو دریافت کردم که توی هیچ کدوم از اون کتاب قبلی نبود. بهتون پیشنهاد میکنم اگر خب شخصیت کتاب خونید دارید که خیلی فوق العاده است، و اگر که این کتاب خوندید که خب هیچی. ولی اگر یه مقدار توی کتاب خوندن تنبل هستید، برای اینکه توی بازار مالی بتونید موفق باشید، تا اینکه بتونید روی خودتون کنترل داشته باشید و باگ‌های ذهنیتون رو برطرف بکنید، بهتون پیشنهاد میکنم دیر یا زود باید این کار رو بکنید. چه بهتر که بخواید این کار رو از همین الان شروع بکنید. برای شروع میتونید این کتاب رو تهیه بکنید و حتما حواستون باشه که ترجمه دکتر علی صاحبی باشه، به خاطر اینکه خب کتاب‌های دیگه که تئوری انتخاب هستش و با ترجمه کسای دیگه هستش، از نظر محتوا 1/4 این کتابه و اون عزیزانی که ترجمه کردن نتونستن مطالب رو خوب بیان بکنن. ولی خب آقای دکتر
علی صابی شاگرد آقای دکتر ویلیام گلاسر بوده که به صورت حضوری رفتن پیششون و این کتاب رو زیر نظر ایشون ترجمه کردن. کتاب فوق‌العاده‌ایه از نظر روانشناسی هم، همونجوری که خدمتتون گفتم توی زندگی شخصیتون هم خیلی کمک کننده است و مطمئن باشید اگر توی زندگی شخصیتون بتونید خوب کار بکنید، توی ترید هم میتونید خوب کار بکنید و بهترش اینه که برعکس بگم، اگر معامله‌گر خوبی باشید میتونید زندگی با کیفیتی هم برای خودتون بسازید. دومین کتابی که خب من میتونم برای شروع بهتون پیشنهاد بدم کتاب هنر شفاف اندیشیدنه که باز این کتابم فوق‌العاده است و من بعد از اینکه این کتاب رو تموم کردم بعدم متوجه شدم که نویسنده این کتاب هم معامله‌گر بوده و باز خیلی کمک کننده است. در مورد با باگ‌ها و خطاهای فکری صحبت میکنه که خیلی قشنگ میاد براتون دسته‌بندی میکنه و خطاها رو بهتون شرح میده، راههای گرفتن این باگ‌ها رو هم باتون در میون میذاره. نکته‌ای که وجود داره، اگر وقت کتاب خوندن ندارید میتونید از نرم افزاری که هست استفاده بکنید، تاقچه، نمیدونم کست باکس یا خیلی برنامه‌های دیگه که خب به صورت صوتیش موجوده. من خودم خیلی از زمانهایی که پشت فرمون هستم رو به جای اینکه موسیقی گوش بدم ترجیح میدم پادکست گوش بدم یا کتاب صوتی گوش بدم، خیلی بهتره. ببینید من در روز فکر میکنم به خاطر دور بودنم از دفتر کارم فکر میکنم روزانه حداقل اگر ترافیک نباشه رفت و برگشتش رو بگیریم 3 ساعت توی راه هستم و این 3 ساعت رو با جون و دل و با کلی انگیزه پشت فرمون هستم. دلیلش هم اینه که در طول این تایم هم در مسیر رفت هم در مسیر برگشت معمولاً پادکست یا کتاب صوتی گوش میدم که خب من این کتاب باز 2 بار خوندم. یک بارش صوتی با صدای قشنگ آقای عادل فردوسی پور که ترجمه ایشون هم بود اگر اشتباه نکنم و فوق‌العاده بود این کتاب. در جلوتر یا نمیدونم در کلاس‌های حضوری میتونم بیشتر کتاب معرفی بکنم، ولی این 2 تا کتابای خیلی خوبی بودن که میتونید شروع بکنید و حتما پیشنهاد میکنم که این کار رو بکنید. این خوبی رو در حق خودتون بکنید که بتونید از نظر رشد اجتماعی و رشد فردی و رشد ذهنی خودتون رو ارتقا بدید. ترید یک شغلی هستش که درآمد شما از نحوه فکر کردن و نحوه اندیشیدن شماست. نکته که وجود داره باید خدمتتون بگم که یک بازیگر سینما از ظاهر خودش پول در میاره، البته که هوشش هم میتونه تاثیرگذار باشه، و یک بازیکن فوتبال از آمادگی جسمانی خودش کسب درآمد داره، البته که باز هوش هم میتونه در کنارش مؤثر باشه. یک نمیدونم هر شغلی رو که در نظر بگیرید یک ابزاری داره که اون فرد داره از اون ابزار به قولی نون در میاره. مثلا یک آرایشگر از دستان خودش داره نون در میاره. خدایی نکرده اگر اتفاقی برای دستاش بیفته خب دیگه نمیتونه به اون شغل ادامه بده. ما تریدرها یکی از اعضا و یکی از المان هایی که داریم ازش استفاده میکنیم برای کسب درآمدمون ذهنمونه. پس باید حواسمون به این ذهنمون باشه. چرا میگم اخبار نگاه نکنید؟ چون نگاه کردن اخبار و نگاه کردن تلویزیون و نگاه کردن هر چیزی بی محتوا که حالا میتونه اکسپلور باشه، میتونه اینستاگرام باشه، میتونه چرخیدن توی سایت های بی محتوا باشه، این میتونه ذهن شما رو خسته بکنه، این میتونه ذهن شما رو خراب بکنه برای کار کردن و دیگه شما اون تازگی و آمادگی لازم رو برای ترید کردن نداشته باشید. پس حواستون باشه که شما دارید از ذهن خودتون کسب درآمد میکنید و ما نه نیازی به زیبایی داریم توی ترید، نه نیازی به دستامون. حالا دستامون هم اگر خدای نکرده اتفاقی بیفته باز میتونیم با یه کار دیگه ای انجام بدیم،
به پاهامون نیاز نداریم مثل یه بازیکن فوتبال و به ذهنمون نیاز داریم. ما داریم با از عقلمون کسب درآمد میکنیم، پس باید حواسمون باشه که چه میدونم اخبار جز این که بیاد به شما بمباران بکنه از حال بد، خبرهای ناگوار، کار دیگه ای نمیکنه. این که شما بدونید توی کدوم کشور چند نفر بر اثر نمیدونم چه اتفاقی مردن، یا توی فلان شهر قحطی افتاده، نمیدونم یه بیماری اومده، یا هزار تا چیز دیگه ای، هیچ فایده ای نداره. تمرکزتون رو به جای اینکه سر اینجور مسائل به نظر خود من چرت بذارید، میتونید همین زمان رو بذارید برای بررسی فاندامنتال چارت خودتون. یا باز نمیدونم اینکه حالا ولش بکنید، خواستم در مورد با یه برنامه‌ای صحبت بکنم که اونم حالا ول کنید، کلی دارم صحبت میکنم دیگه، اینا محتوایی ندارم برای شما، به قولی نون و آب نمیشن. ماتریکس هایی هستن که توی بازار اتفاقا برای کنترل جامعه و کنترل عام این برنامه ها ساخته میشن. حالا یه سری برنامه ها داخل تلویزیون هست، یه سری برنامه ها توی اخبار هستش، یه سری این الگوریتم ها بر اساس اپلیکیشن ها ساخته میشن. من سعی میکنم دوری کنم ازشون و کاری باشون نداشته باشم، وقتم رو بتونم بهتر پیش ببرم که بتونم در معاملات خودم هم مفید و قوی تر کار بکنم. خب بریم اسلاید بعدی، اسلاید حسی رو داریم. افرادی که حسی هستن نسبتاً تسلط کمتری دارند و احساسی عمل میکنن، میتونن تمام مسائل رو به صورت دقیق تر انجام بدن، واقع بین هستن، جزئی نگر هستن و بیشتر به دنبال سیستم های اندیکاتوری هستن. کسایی که حسی هستن یه مقدار شبیه به افراد منطقی گرا هستن، ولی اینجور افراد همونجور که اینجا توی چند سطر براتون نوشتم میتونن به صورت احساسی هم عمل بکنن و بیشتر توی این قرار دارن که یه چیزی رو باید درک بکنن و حس بکنن تا قبول بکنن، که خب خصوصیات خوب و بد خودش رو دارن. کسایی که احساسی هستن، خب توی ترید ما چیزی به نام احساسات نداریم و میتونه به شدت باعث این بشه که شما سرمایه‌تون رو از دست بدید. تصمیم گیری این افراد همراه با دخالت دادن احساسات است. برخلاف افراد منطقی، آنها احساسات را در نظر میگیرن و با همه افراد درگیر همزاد پنداری میکنن. یه نکته‌ای وجود داره که آدمی که داره غرق میشه رو نباید سمتش برید، چون تو هم غرقت میکنه. ببینید دقیقاً داره همینو میگه. آدمایی که احساسی ان خودشونو درگیر میکنن برای اینکه افراد دیگر رو باهاش همزاد پنداری بکنن تا بتونن یه کمکی براش کرده باشن. من اول ویدیو هم خدمتتون گفتم، من به این نتیجه رسیدم که هر فردی خودش باید بخواد و تا زمانی که خودش نخواد شما هیچ کاری نمیتونید بکنید. البته که اگر عزیز باشه و برای شما مهم باشه میتونید تو قسمت‌های مشاوره و حمایتش بکنید، ولی نه اینکه از خودتون بگذرید و پا بذارید روی عزت نفس و اعتماد به نفس خودتون برای اینکه به فرد دیگه کمک بکنید. و مطالب دیگه‌ای که توی این قسمت هست و ما قسمت متفکر بودن رو داریم که افراد منطقی هنگام تصمیم گیری به عواقب منطقی یک عمل به طور خاص نگاه میکنن. آنها نگاه تجزیه و تحلیل شرایط و اتفاقات، احساسات را کنار هم میگذارن تا بتوانند نظرات موافق و مخالف را به طور منطقی بسنجند. خب این که متفکر باشید خیلی خوبه، ولی خب از یه حدی بیشتر هم میتونه باعث ضرر شما بشه که خیلی وسواس پیدا بکنید. همونجور که بهتون هی دارم تکرار میکنم، زیاد کم بودن این المان ها مهم نیست، کنترلشون هستش که مهم هستش. ببینید من در مورد حالا سعی کردم فضای مجازی صحبت بکنم که خب هر چیزی میتونه باشه، تلویزیون، ماهواره و اینستاگرام
و کل سوشال مدیا که حالا بخوام پروندهش رو ببندم، من هیچ موقع نفهمیدم کسایی که میرن افرادی که هیچ استعدادی ندارن و فقط دارن محتوای به درد نخور تولید میکنن و دنبال میکنن و وقتشون رو میذارن که خب حالا یه نفر چه میدونم داریم دیگه، میاد یه جمله میگه بدون محتوا میره و هر چقدر این جملات، هر چقدر این ویدیوها مضحک‌تر و مزخرف‌تر، ویوها بیشتر. ببینید واقعا نابود میکنه دیگه و این خجالت آوره که مثلا دیده میشه که خیلی دنبال کننده است. خب دیدید دیگه مثلا دنبال کننده های چه میدونم یک ریاضیدان خانوم 1/10 مثلا دنبال کنندگان یک فردی که خب به یک اتفاق بد هم اتفاقا مشهور شده نمیرسه. خواستم اینجا فضای مجازی رو ببندم، در مورد با کتاب صحبت کردم. کتاب خیلی میتونه کمکتون بکنه، خوندن کتاب به شدت موثر هستش. بحث مدیتیشن رو توی حالا مدیتیشن نه اینکه بشینیم یه کلاسی بذاریم مثلا فلان بکنیم، نه، بحث این که آرامش ذهنی رو توی قسمت پیشرفته در موردش صحبت میکنیم و در مورد با قانون جذب، در مورد با قانون ارزم به حضورتون که قانون‌های دیگه در جلسات پیشرفته تر صحبت میکنیم که خب توی اتاق‌هایی که مربوط به ترید هست اگر دقت کرده باشید یه سری تابلوها هستش که دقیقاً اون تابلوها به خاطر همین موضوع هست. تابلو دلار، تابلو کره زمین، تابلو نمیدونم رنگ خاص، نوع چیدمان، رنگ اتاق. ببین اینا همه توی سایکولوژی و توی روانشناسی ترید ارزم به حضورتون که تاثیرگذار هستش. اینکه بتونید توان ذهنی خودتون رو بالا ببرید خیلی مهمه. اینکه باورهای خودتون رو روش کار بکنید خیلی مهمه، خیلی مهمه. و خواستم از دوره‌ای که شرکت کردم در مورد با باورهای ذهنی اسم بیارم که خب اسم نمیارم، حالا بعد یا خوب شاید فرد کاری بکنه که زیاد جالب نباشه، ولی من تقریبا 5 تا دوره کامل از یک فردی شرکت کردم در این خصوص. دوره اعتماد به نفس، عزت نفس، باورهای ذهنی، این 3 تا دوره ثروت 4 تا و یه دوره دیگه هم داشتن که مربوط به تغذیه بود که خب این دوره ها رو همه رو من شرکت کردم. خیلی میتونه توی تربیتتون تاثیر بذاره. ما تیپ شخصیتی جی هم داریم که قضاوتگر هستن اینجور افراد. براتون نوشتم که افراد که قضاوت رو ترجیح میدهن دوست دارن به صورت برنامه ریزی شده و منظم زندگی کنن و به دنبال مدیریت زندگی خود هستن. این افراد در زندگی کاری و شخصی خود هم برنامه کوتاه مدت دارن هم برنامه بلند مدت. براتون نوشتم میتونید این تیپ شخصیتی هم بخونید. افراد ادراکی رو داریم و در نهایت وقتی که تست رو بدید یه همچین صفحه براتون به نمایش داده میشه که بهتون یه سری پیشنهادات هم میده. مثلا میگن اینجور افراد مشهور، این مجری، این بازیگر، این بازیکن مثلا هم تیپ شخصیتی شماست. بهتون این سری آدم ها رو هم معرفی میکنه که مثلا هم تیپ شخصیتی شماست. مثلا این تستی که اینجا اتفاق افتاده 60% برونگراه، 40% درونگراه. قسمت برونگراش خیلی بیشتره. قسمت رویا پردازیش و واقع بینیش 62% واقع بینی، 38% رویا پردازه و 69% منطقی، 31% عاطفی و الی آخر. این تست رو پیشنهاد میکنم هر 6 ماه بدید، چون بعد از اینکه حالا یه سری موارد رو متوجه شدید که خب سعی بکنید توی تغذیه‌تون، توی روابطتون، توی جمع‌هایی که میرید، توی دوره‌هایی که مربوط به سایکولوژی هست شرکت میکنید. اگر بخواید وارد رژیمی بشید، منظورم رژیم غذایی نیست، رژیم
عادت هایی که توی زندگی دارید و دیسیپلینتون رو بخواید تغییر بدید، شخصیتتون و تیپ شخصیتتون فرق میکنه. تستی که 6 ماه پیش دادید با شخصیت قبلیتونه و اگر ارتقا پیدا کرده باشید، منظورم از ارتقا توی تریده. مثلا فردی که ترید داره میکنه، خب حقیقتا توی مثلا این قسمت منطقی بودنش اگر بیشتر بشه، مثلا 69 بشه 70، خب خیلی میتونه بهتر کار بکنه. یا مثلا بداهه پرداز نباشه، برنامه ریزیش بیشتر باشه، یک مقداری تا حدودی میتونه بهتر باشه برای ترید کردن. خیلی میشد در مورد با سایکولوژی صحبت کرد. من توی قسمت کریپتو یک کوتاه بهش اشاره کردم. سعی میکنم خیلی دیتیل تر، دست پر با مطالب چیدمان شده و مثال های خیلی بهتر در قسمت های پیشرفته تر در خدمتون باشیم و از تجربیاتم خدمتون بگم. ولی خب این یک ویدیویی بود که برای ابتدا و برای این قسمتی که شما تا اینجا اومدین جلو آشنا بشید که توی ترید چقدر میتونه موثر باشه. یادمه که توی دوره‌ای که شرکت کردم مربوط به عرضم به حضورتون که ترید بود، اولین دوره‌ای که تو کل زندگیم شرکت کردم، اولین استادم گفتش که به خاطر بحث سایکولوژی چند سالی افتادن توی زندان. تجربه خیلی تلخی بود و رعایت نکردن سایکولوژی میتونه این موضوع رو به همراه داشته باشه که شما روزهای قشنگ زندگیتون رو توی زندان سپری بکنید. ایشون یکی از بزرگترین معامله‌گرانی هستش که خب بنده میشناسم و واقعا آدم ناراحت میشه که به خاطر مبحث سایکولوژی یه همچین تریدری توی حالا زندان به خاطر حالا رعایت نکردن یه سری مسائلی که حالا توی این ویدیو بهش اشاره کردم پشت حالا میله‌های زندان بودن. امیدوارم که این ویدیو براتون مفید بوده باشه و بتونید ارتقای خودتون رو داشته باشید. در مورد با پلن هم بگم بهتون، ببینید نوشتن پلن هم خیلی میتونه کمکتون بکنه. حالا توی زندگی اگر بخواید این کار رو بکنید، حتما سعی بکنید کارهای هفتگیتون رو توی یک سررسید، یک اکسلی بنویسید و تو طول هفته بهش بپردازید. کارهای ماهانتون، کارهای سالانتون، اهداف سال، اینا خیلی میتونه توی ترید کمکتون بکنه. مثلا من همین دوره‌ای که دارم ضبط میکنم رو خب ابتدا نوشتم که من مثلا توی 2 هفته آینده این دوره رو ضبط بکنم، ریزش کردم روزی 2 تا قسمت، 1 دونه قسمت و خب الان تمومش کردم و دیگه دارم ویدیو آخر رو رکورد میکنم. هر چقدر منظم تر بشید، هر چقدر میگم دیسیپلینتون بهتر بشه، ورزش بکنید، حالتون بهتر باشه از نظر روانی، از نظر جسمی، مطمئن باشید که تریدتون هم بهتر باشه. اول ویدیو شاید همین الانش هم بگید که چه ربطی داره که ما مثلا جسممون بهتر باشه تریدمون بهتر میشه، ولی مطمئنا خدا نکرده اگر یک جایتون درد بکنه، مطمئنا نمیتونید پای چارت بشینید با حال خوب و تریدتون هم مطمئنا نمیتونه کیفیت مطلوبش رو داشته باشه. امیدوارم این قسمت براتون مفید بوده باشه. پر روز و پر سود و پر برکت باشید و پر روزی. روزتون خوش.